مدل و سبک تربیت کردن ما پدر مادرها نه تنها شخصیت بچه هامون رو شکل میده، بلکه میتونه باعث رشد و توسعه سلول های مغزی بشه. البته اگر در مسیر درست تربیت باشیم. من میخوام تو این ویدیو نتیجه چند تا تحقیق جهانی رو بگم که بررسی میکنه چه کارهایی از ما پدر مادرها میتونه روی مغز بچه ها اثر بذاره، یعنی باعث رشد و توسعه مغز بشه یا باعث انجماد و کوچیک شدن مغز بچه ها بشه. سلام، من نایده حاج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. امروز و توی این ویدیو میخوام در مورد پدر مادرایی که شخصیت حمایتگر و ساپورتیو عاطفی دارن صحبت بکنیم. وقتی که بچه ما تو محیطی زندگی میکنه که ما داریم اونو حمایت میکنیم و ساپورت عاطفی میگیره از ما، یعنی اینکه احساس امنیت بالایی داره. وقتی ما احساس امنیت داشته باشیم، حتی مغزمون رشد میکنه و توسعه پیدا میکنه. تحقیقات زیادی در دانشگاه‌ها و مؤسسات معتبر دنیا در این زمینه شده و زمانی که ما احساس امنیت داریم، نواحی از مغز بهتر رشد میکنن و توسعه پیدا میکنن. مثلا هیپوکامپ که مسئول حافظه و یادگیریه، یا پریفرونتال که مسئول تصمیم گیری و حل مسئله هستش، خودباوری در اونجا شکل میگیره، و یا قسمتی به اسم آمیگدال که مسئول تنظیم هیجانات هست. این قسمت ها حتما تحت تاثیر احساس امنیتی که ما داریم به بچه ها میدیم، به خاطر شخصیت حمایتگری که داریم داره رشد میکنه، توسعه پیدا میکنه. پس بچه های ما میتونن بهتر فکر بکنن، بهتر تصمیم بگیرن، بهتر انتخاب بکنن، حل مسئله رو بچه های ما بلد هستن، تنظیم هیجاناتشون دست خودشون هست، میتونن پرخاشگریشون رو، خشمشون رو و یا احساسات دیگه‌ای مثل عصبانیت، ترس، همه احساساتشون رو مدیریت بکنن، چون که مغز به اندازه کافی رشد کرده، چون که در کنار پدر مادری بوده که بهش احساس امنیت داده و به اندازه ساپورت عاطفی شده. و اما این ویدیو در مورد این موضوع نیست. من میخوام بگم که همین تحقیقات نشون دادن که وقتی ما این ساپورت عاطفی و حمایت رو بیش از حد انجام میدیم، حالت کنترلگری میگیره. و من میخوام هشدار بدم به والدین که اگر از اندازه خارج بشه، دقیقاً مغز نه تنها رشد نمیکنه، حتی قسمت‌هایی به حالت انجماد میمونه و اون قسمت‌ها میتونن آسیب بزنن به بچه ما. یعنی پدر مادر به خاطر نگرانی‌ها و ترس‌هاشون، ترس از آسیب یا هر مسئله دیگه که توی ذهنشون هست، نمیذارن بچه‌ها به خود باوری برسن، اعتماد به نفس شکل بگیره، نمیذارن بچه‌ها به موقع خودشون فکر بکنن، انتخاب بکنن، اشتباهات کوچولو داشته باشن و حل مسئله رو یاد بگیرن. به قسمت‌های مختلف نه تنها آسیب وارد میشه توی مغز، حتی هورمون‌های خوبی که احساس خوب رو میتونن ترشح بکنن، مثل اکسیتوسین، سروتونین یا دوپامین، که در حالت عادی وقتی ما به اندازه داریم بچه‌هامون رو حمایت میکنیم، اینا ترشح میشن، دیگه ترشح نمیشن توی بدن. حتی هورمون کورتیزول که برای استرس هست، یعنی زمانی که ما سطح استرس و اضطرابمون بالا میره، این هورمون ترشح میشه. حتی وقتی که ما بچه‌ها رو خیلی کنترل و مدیریت میکنیم و اونها به راحتی نمیتونن انتخاب و تصمیم گیری داشته باشن، این هورمون ترشح میشه. پس میبینیم که تأثیرات سوئی میتونه روی مغز و هورمون‌ها داشته باشه و البته تأثیرات دیگه‌ای که در ادامه ویدیو میگم خدمتتون. پس ما داریم در مورد به اندازه بودن حمایت و ساپورت عاطفی صحبت میکنیم. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید، ممنون میشم که لایک بکنید. با لایک های بیشتری که این ویدیو بگیره، به پارت زبانهای بیشتری نشون داده میشه. متشکرم. خب اما بریم ادامه ویدیو ببینیم تحقیقاتی که شده توی دنیا دیگه چه آسیب هایی رو نشون میدن که ما میتونیم با ساپورت و حمایتگری بیش از حد به بچه هامون وارد کنیم. زمانی که ما خیلی مراقب بچه ها هستیم و زیاد حمایتشون میکنیم، انگار داریم این پیام رو بهشون میدیم که دنیا و آدماش جای امنی نیست و شاید به تو آسیب بزنن. یعنی احساس خطر میکنه بچه ما. پس 3 تا اتفاق میافته. حداقل 3 تا اتفاق میافته. یکی اینه که باور داره که دنیا جای امنی نیست، احساس خطر و هشدار میکنه مداوم. وقتی بزرگ میشه، در سن تینیجری یا بزرگسالی، توی کار، توی روابطش، همیشه این احساس همراهش هست و مراقبه که آسیب نبینه. دومین اتفاقی که میفته اینه که
چون نمیتونه توی مراودات روز باشه، یعنی یه روتین و روزمره‌ای نداره که بتونه با چالش ها روبرو بشه و ما سریع میرسیم و مسائل و مشکلات و چالش ها رو براش حل میکنیم، اون میزان کمی از استرس و اضطرابی که ما نیاز داریم بچه ها داشته باشن و با مشکلات خودشون روبرو بشن و به حل مسئله برسن رو بچه ما تجربه نمیکنیم. پس در بزرگسالی به احتمال زیاد استرس و اضطراب‌های زیادی رو داره تجربه میکنه، چون که از کوچیکی بدنش انگار اون پاتن، اون واکسن رو داخل بدنش نداشته و عادت نداره به شرایط این چنین. اتفاق سومی که میفته اینه که حل مسئله بلد نیست بچه ما. اگه یه بچه 5 ساله، 10 ساله یا یه نوجوان 17 18 ساله است، مشکلاتش رو نمیتونه حل بکنه و همیشه میخواد از ما کمک بگیره، احساس میکنه بدون ما هیچ کاری نمیتونه انجام بده، که همین میشه مشکل بعدی، یعنی عدم اعتماد به نفس. بچه ها اعتماد به نفس کافی رو ندارن، بچه هایی که تو این شرایط و محیط هستن. فکر کنید مثلا در مورد درس، مادر از کلاس اول براش برنامه‌ریزی درسی میکرده، الان بچه مثلا کلاس 6 8 ولی احساس ناتوانی داره. اگر برنامه‌ریزی نباشه توسط مادر، فکر میکنه که هیچ کاری نمیتونه انجام بده، یا تو حیطه های دیگه. موضوع دیگه‌ای که تحقیقات نشون میدن آسیب وارد میشه به این بچه‌ها، بحث روابطشون هست. اینجور بچه‌ها چون معمولاً از طرف خانواده هم محدود هست روابطشون، به خاطر ترس از آسیب و نگرانیایی که خانواده دارن و کنترل میکنن بچه‌ها رو، نمیتونن خوب ارتباط ایجاد بکنن، نمیتونن گفتگو بکنن، نمیتونن مشکلاتشون رو توی رابطه حل بکنن، یا خیلی دچار هیجانات میشن، پرخاشگری میکنن، عصبانی میشن، استرس زیادی دارن توی رابطه، به خاطر همین نمیتونن روابط رو خوب پیش ببرن. خب و اما اگر که تا امروز احساس کردید که پدر مادری هستید که بیش از حد داشتید کنترل میکردید بچه‌تون رو، یعنی حمایت عاطفی زیادی میکردید، چه کاری انجام بدید؟ 2 تا کار بسیار ساده و راحت. یکی اینکه لطفاً بین حمایت و مراقبت و استقلال عمل تعادل ایجاد بکنید. یکی از نیازهای اساسی ما آدم‌ها نیاز به استقلال عمل هست که در بچه‌ها هم وجود داره. از هولوش 2-2.5 سالگی این رو بیشتر احساس می‌کنیم و لطفاً به اندازه استقلال و آزادی عمل رو بدیم و به اندازه مراقب و حمایتگری رو داشته باشیم که بتونیم احساس امنیت رو به بچه‌ها انتقال بدیم. و دومین کاری که نیاز هست همین احساس امنیت هست. یادمون باشه وقتی ما شرایط استیبلی داریم، وقتی ما تعادل روحی روانی داریم توی رفتارمون، این احساس رو به بچه‌ها میتونیم انتقال بدیم. یعنی اینکه بلا تکلیف نیستن بچه‌ها، تو موقعیت‌های یکسان ما یکسان عمل میکنیم. پدر مادری میتونه احساس امنیت بده که به غیر از اینکه ساپورت عاطفی میکنه، یه شرایط روحی روانی استیبلی خودش داشته باشه و بتونه در موقعیت‌های یکسان رفتار بکنه. ویدیویی که داره بهتون پیشنهاد میشه رو حتما ببینید. من اونجا راهکارهای خیلی خوبی رو گفتم برای اینکه بتونید ارتباط بهتری رو با بچه‌ها ایجاد بکنید و درک و همدلی توی رابطتون وجود داشته باشه. مراقب خودتون باشین. خدا نگهدار.